در زمانهای قدیم در بخارای شریف جوانی کمبغلی زندگی میکرد. او از صبح تا شام مشک آب در سری کتف آب فروشی میکرد و مردم نام او را فراموش کرده و او را مشکاب می نامیدند. ای مردم، آب آمد، مشک آب آمد، مشکاب آمد، دیر نمانید، به آب نمانید. هر صبح آدمان این صدا را می شنیدند و برای آب به سوی او می دویدند. باری هنگام آب فروشی از کجای موی سفید درویشی پیدا شد. او به جوانی مشکاب گفت: بسیار تشنه ماندم، اما پولی ندارم که بهای آبت را دهم. هیچ قصه نی بابا، یک تنگ زیاد یا کم باکی نی، بگیر بابا، بنوش آب را. بی پروایانه گفت مشکاب. بارک الله، جوانی سخی بودایی، بر پدرت رحمت. گفت موی سفید آب را نوشیده. انا این خلطچه سحرناک را بگیر. در این خلطچه دانی گندم. این دان هیچگاه کم نمی شود. تو می توانی تمام کمبغلان بخارا را از گندم سیر کنی. گفت پیرمرد. اما فراموش نکن، هیچگاه برای گندم از کمبغلان پول طلب نکن. خوش باش. موی سفید در یک میژه زدن غیب زد. مشکاب به حیرت افتاد. جوان به خانه اش آمد و در روی کت طبقی را نهاد و از خلطچه‌اش بر روی طبق گندم ریخت. گندم از خلطچه به بیرون یک مشت برین ریخت و زیاد شدن گرفت، به حدی که اکنون خرمنی گندم مثل یک کوه بزرگ بود. جوان خرسند شد و زود کمبغلان را به خانه‌اش دعوت کرد. آهای مردمی بخارا، نشنیدم نگویید، نفهمیدم نگویید، برای گندم آیید، گندمی به پول، تماما به پول، چی قدری که خواهید آمده گیرید. مردمی کمبغل اول باور نکردند، ولی چون آمده دیدند که در حقیقت مشکاب گندم را بی پول تقسیم می کند، بسیار شاد شدند. مشکاب باشد مانده نشده با خرسندی به مردم گندم تقسیم می کرد. کمبغلان خیلی خرسند بودند. اکنون در خانه های آنها نیز نان ارزانی شد. زنها کرچه های شیرمال با لذت می پختند. بچه ها شاد و مسرور، شکم ها سیر، غم ها دور. همه در حق مشکاب دعای نیک می کردند. در گرد و اطراف بخارا در مدتی کوتاه یگان کمبغل و قشاق نماند. باری از کجای مرد سواری اسب بادپای سیاه مشکینه به نزد مشکاب آمد و پرسید: این تو گندمی به پول تقسیم میکنی؟ بله جناب، من. گفت مشکاب. این طور باشد به اسب من گندم بده، گرسنه است. فرمان داد مرد رهگذر. خوب شده است،
بگیر اسپک، بخور. جوان سر و روی اسب را سیله کرد و خود به خود گفت چه خیلی اسپکی زیبا. من از زمانی کودکیم آرزوی چنین اسب را داشتم، اما اسب کجا، حتی خر ندارم. در جواب مرد ناشناس خندید. اسب نداری چون که تو احمق هستی، احمق نادان. گندم را بی پول به مردم تقسیم میکرده است. بی عقلی تو، بی پول نده، فروش. با پول این گندم یک اسب نه، هزارها اسب میخری، بای میشوی، نادان. مرد اسب تازانده رفت و جوان بندیش افتاد. گپی همین را مرد راست. من به کمبغل ها چی کار دارم؟ دیگر بس. به هیچ کس بی پول گندم نمی دهم. وی اکنون حتی به پرنده ها نیز نمی گذاشت که گندم بخورند. گندم را اکنون او می فروخت. دیری نگذشته او بای شد. خانه دکدنگ ساخت. گله اسبانی نیستر اندر جهان خرید. اکنون او هر روز آشی سیرگوشت و روغن با تخمی بدانه میخورد. هی زندگی شاهانه داشت مشکا. روزی از کجای یک پیرمرد فقیر و کمبغلی پیدا شد. بسیار گرسنه‌ام، پول ندارم که یک کف گندم خورم. یک کفک گندم ده پسرم، در حقت دعا میکنم، گفت پیرمرد. رو از اینجا بابا، گندمی بی پول. گندمی بی پول کجاست؟ بی پول گندم دهم خودم کم بغل میشوم. شماها بسیار، من یک نفر. همه شما را خورانده نمیتوانم. بیرو از اینجا، بیرو. جوان پیرمرد را از درش راند. های های های. موی سفید افسوس خوران غیب زد و ریسمان خلطچه سحرناک گردنش گردن جوان را بوغی کردن گرفت. جوان به تهلکه افتاده ریسمان را از گردنش کند. خلطچه سحرناک به زمین افتاد و ناگاه تند بادی برخاست و گرد خانه جوان را تاب خورد. چرخ زد و خانه، گله اسبان، گندم، همه بایگری جوان را فرو برد. جوان چشم گشاده دید که او باز هم کمبغل است و در کوچه های بخارا آب می فروشد. اکنون او آنقدر جوان هم نبود. همین طور او باز با آب فروشی کمبغل تبدیل یافت و باز هم مشکابی کرده پول می یافت. باری از کجای درویشی پیدا شد. مانده نباشی مشکاب، خیلی تشنه‌ام، لیکن پول ندارم، یک کاسه آب می دهی؟ پرسید موی سفید. هیچ قصه نه، بینوش برادر، نوش جوان. مشکاب به او یک کاسه آب داد. تو خیلی سخی هستی مشکاب، تشکر به تو. پیرمرد با عصایش به کاسه دستی مشکاب یک تا زد و کاسه به کتاب مبدل شد. این کتاب سحرناک است. از روی نوشته این کتاب اگر دارو تیار کنی
به دردهای کل مردمان شفا می بخشی. گفت پیرمرد اما فراموش مکن، از درویشان و کمبغلان هیچگاه پول نگیر. پیرمرد غیب زد. اکنون مشکاب از روی نوشته های کتاب با دارو و دوا تیار کنی مشغول شد. او از گیاه ها داروی تیار کرد و آن را سراول خودش نوشید و عجایب بود. او دید که باز به جوانی 25 ساله زیبا و تنومند تبدیل یافت. اکنون او از روی نشاندادهای کتاب دارو تیار میکرد و به مردم تقسیم میکرد. بیماران را شفا میبخشید. کمبغلان و بیچارگان را بی پول طبابت میکنم. بیماران زیادی به نزد او می آمدند. آوازه شهرت طبیب دانشمند و سخی در تمام مملکت پهن شد. روزی از کجای مردی به نزد مشکاب آمد. همان طبیب آوازه‌دار و سخی تو هستی؟ پرسید مرد. بله من، گفت مشکاب. خانه بزرگ بیمار است. اگر به دردش دوا نیابی سرت را از تنت جدا می کند. مشکاب به قصر خان آمد. خان از درد بیدوای در عذاب بود. طبیب به او داروی شفا بخش خود را داد. معجزه، خان در یک چشم زدن شفا یافت، به پا خیست. ولیکن وقتی که خیست و چشمش به مشکاب افتاد داد زد. دفع کنید او را از قصر من. در این قصر بزرگ این پایلو چی کار میکند؟ رانید او را از اینجا. خدمتگاران خان مشکاب را از قصر خان بیرون انداختند. مشکاب از الم خود به خود می گفت اگر من بوی بدولت می بودم مگر او مرا چنین خار می کرد. دیگر هیچگاه هیچ کس را بی پول طبابت نمی کنم، قول داد به خود مشکاب. اکنون برای مشکاب فرقی نداشت که تو کمبغلی یا بای، بیچاره‌ای یا ثروتمند. هر کسی را که طبابت کند از او پول می گرفت. دیر نگذشته مشکاب خیلی بای و بدولت شد. مثل پیشینه آش سیرگوشت و سیر روغن می خورد. با کمبغلان سر و کاری نداشت. شعارش پولداری شده بود. باری به نزد طبیب زنی بیچاره کودکی بیمار در دست زار کنان به خانه او در آمد. طبیب بزرگ، احوال بچه یکم بد. از داروی آوازه‌دارت کمی بده. پسرکم نمیرد. التجا میکنم از برای خدا. گریه آلود تولا کرد زن. مشکاب دغلانه پرسید پول داری؟ من یک زنی بیچاره پول ندارم، ولی از خدا التجا میکنم، دعا میکنم که دولت تو را زیاده گرداند. نه نگو، زاری کرد زن. ای زن، گپ رو بسیار نکن. پول نداشته باشی برو از اینجا. رو از خدایت طلب کن به تو شفا دهد، به کودکت شفا بخشد. داد زد.
مشکاب و زن را از خانه‌اش راند. زن از جای برخاست. کودکش به هدهدک زیبای تبدیل یافت و هم زن و هم هدهد در یک چشم زدند، از چشم غایب شدند. مشکاب هدهدک را شناخت، اما دیر شده بود. نخست دل طبیب مشکاب سخت به درد درآمد. دارویی که به او لازم بود کمی دورتر بود. درد جانکاه او را عذاب میداد. مشکاب اکنون خزیده به نزد دارو آمد. خواست از ظرف دارودار دارو بگیرد و بنوشد، اما دارو به تنگه و تیلا مبدل شده بود. به یاد مشکاب کتاب سحرناک رسید. او خواست کتاب را بگیرد و دوای درد دلش را یابد، اما همین که دست به کتاب رساند، کتاب به یک مشت خاکستر تبدیل یافت. زمین لرزید، طوفانی برخاست و مشکاب چشم گشاده خود را باز در کوچه های بخارا دید. باز با همون سر و لباس کهنه و جنده